سفارش من اینه مگر قدر اتمام حجت، اینو استثناء میکنم، وقتتون رو صرف جواب دادن سلبیات نکنید. اینایی که خردگیری میکنن، اشکال تراشی میکنن، تشکیک میکنن، حتی جواب ندید. بله قدر اتمام حجت که اینا روز قیامت نگن خدای نمیدونستیم، به این بگو چرا به ما نگو. که خود ائمه علیهم السلام هم تاریخشون رو ببینید غالبا جواب نمیدادن.